چرا مردم قدیم از باغ تباتکان می ترسیدن؟ آیا شما هم توی شب‌های تاریک وقتی هوا سکوت کرده یه سایه عجیب و غریب از گوشه چشمتون رد میشه؟ حالا تصور کنید توی یه شب مهتابی به باغی میرید که هیچ کس از نزدیک شدن بهش جرأت نداره. نگاه کنین، وقتی از تاریکی اونجا بیرون میایید هیچ کس نمیدونه چه بلایی سر شما اومده. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. سلام. اون سال مشهدیه وجب جا بود. نه اتوبان داشت، نه برج و این چیزا، نه چراغای رنگی. حرم امام رضا مثل یه خورشید طلایی وسط خاک و کوچه های باریک می درخشید. هر کی می اومد از هر طرف که نگاه می کرد اول از همه گنبد طلا رو می دید و بعد بقیه چیزا رو. دور حرم پر از کاروان سرا بود، بازارچه های کوچولو، چند تا چاه آب، چند تا خونه گلی که دورشون باغ انار و زردالو بود. شب که میشد سگای ولگرد دنبال هم میدویدن و باد خاک و میکوبید توی دیوارای کاهگلی. صداها تو کوچه ها میپیچید. انگار مشهد خودش یه موجود تاریک و ترسناک بود. اون شب یه شب خاص بود، شب تاسوعا. از صبح همه کوچه ها پر شده بود از علم، سیاه پوش شده بودن. صدای نوحه زنجیر زنی از هر طرف می اومد. انگار آسمون حال و هوای عزا گرفته بود. ابرای تیره مثل دامن مادر داغ دیده کشیده شده بودن روی سر شهر. من مهدی ساربان تازه 2 هفته بود که از سفر کربلا برگشته بودم. دلم یه حالی داشت که با هیچ چیزی آروم نمیشد. یه شوق، یه بیقراری که تو رگام میدوید. از وقتی برگشته بودم تو قهوه خونه ها، تو بازارا همه حرف یه باغی رو میزدن. باغ سنگی، باغی که میگفتن صاحب نداره ولی شبا چراغاش خودش روشن میشه. میگفتن شبح میبینن، میگفتن صدای قهقهه میاد. بعضیا قسم میخوردن که از اون باغ رد شدن و دیگه هرگز آدم سابق نشدن و دیگه دیده نشدن و غیب شدن. همه میترسیدن که نزدیکش بشن. حتی بعضی از کاروانیا که برای زیارت می اومدن شبا تاریک که میشد از ترس قصه های اون باغ جرأت نمی کردن حتی از دورش رد بشن. اما من دلم پر بود از یه جور بیباکی. با خودم گفتم مهدی، تو که دستتو رو ذریح آقا کشیدی، تو که خاک کربلا رو تو کفشات دیدی، از چی میترسی؟ اگه راست باشه باید بدونی، اگه دروغ باشه خودت از این حرفا خلاص میشی. غروب وقتی نوحه و دسته ها از ته کوچه پیچید و آسمون سرخ شد تصمیممو گرفتم. رفتم خونه، چراغ نفتی قدیمی پدرمو برداشتم، با یه کبریت و یه فتیله باریک، یه شال مشکی انداختم دور گردنم، کفشای چرمی و کهنمو پام کردم، دستامو به نشونه دعا بردم بالا و زیر لب گفتم یا ابوالفضل، یا امام رضا، خودت نگهدارم باش. هوا که تاریک شد زدم به دل کوچه ها. کوچه ها خالی بودن، فقط صدای طبل و نوحه از دور می اومد. آجرای دیوارا از نم بارون تیره شده بودن. بعضی جاها که رد می شدم سگا از توی سایه ها خرخر می کردن. اما وقتی شال مشکی منو می دیدن دم می زدن و می رفتن دنبال کار خودشون. اون موقع شب دیگه هوا خیلی سرد شده بود. چراغو روشن کرده بودم ولی نورش کمرنگ بود. انگار خودشم از چیزی می ترسید. باغ سنگی اون برای یه تپه کوچیک بود، همون طرفی که راه می خورد به یه بیابون تباتکان. از دور که نگاه کردم باغ یه تیکه تاریک و سرد تو دل بیابون بود. درختاش سیاه بودن، مثل اینکه یکی با دود کشیده باشه رو آسمون. هر از گاهی صدای شقشق برگای خوش شده تو باد از اون ور باغ می اومد. قدمام کند شده بود. همونجا دم تپه یه لحظه واسادم. نفسم تند شده بود. ته دلم یه چیزی میگفت برگرد، ولی غرورم نمیذاش. با خودم گفتم مهدی، مردی یا نه؟ یه باغ که ترس نداره. شال مشکیمو محکم‌تر دور خودم پیچیدم. چراغو گرفتم جلو.
آروم آروم قدم گذاشتم به سمت باغ سنگی. پا گذاشتم تو راه خاکی که به باغ سنگی می رسید. هوا این پوست مار خنک و زهرآلود شده بود. نفس که می کشیدی حس می کردی یه چیزی تو هوا هست. یه بوی نم، یه بوی سنگ کهنه و یه طلسم قدیمی. یه جوری بود که انگار 100 سال کسی از این راه نرفته. چراغ دستم بود، نور زردش لرزون جلومو روشن میکرد، ولی همین نور سایه درختای خشک و کجو میکشید روی زمین. هر شاخه‌ای که تو باد تکون میخورد تو ذهنم تبدیل به یه موجود ترسناک میشد. قدمامم سنگی شده بود، انگار زمین زیر پام چسبناک بود. هر قدمی که برمی داشتم باید خودمو از زمین میکندم. هی نگامو از چپ به راست میچرخوندم دنبال یه حرکت، یه چیزی، ولی فقط باد بود، باد بود، باد. چند تا سگ ولگرد ته راهم دیدم. سایه هاشون تو نور ماه کشیده شده بود روی زمین. بعضیاشون نشسته بودن و به یه نقطه نامعلوم زل زده بودن. بعضیاشون بی صدا دور خودشون میچرخیدن، مثل کسایی که خوابشون نمیبره. یکیشون که از همه لاغرتر بود یهو برگشت سمتم و یه زوزه خفه کشید. ترسیدم، ولی سری با خودم گفتم نه مهدی، تو اومدی که بترسونی، نه این که بترسی. شالم و محکمتر دور گردنم پیچیدم، یه جوری که انگار همین شال بود که بهم دل و جرأت میداد. رسیدم دم تپه، یه تپه کوتاه، خاکی و خشک، فقط چند تا بوته خار خشکیده روش دیده میشد. بالای تپه اون طرفش باغ بود، باغی که قصهش همه جا پیچیده بود. از پایین تپه باغ شبیه یه تیکه تاریکی بی حرکت تو دل شب بود. درختاش خشک، سیاه، بوس کرده، مثل پیرزنایی که کمرشون شکسته باشه. آروم آروم از تپه رفتم بالا، پاهام تو خاک شل می شد. صدای خشخش هر قدمم مثل تیکه تیکه کردن سکوت شب بود. نزدیک باغ که شدم صدای قژقژ یه چیزی اومد. خشکم زد. چراغو بلند کردم. نوری که انداختم دیدم یه در چوبی بزرگ قدیمی جلوی باغ بود. ترک خورده بود، پوستش شکسته، یه طرفش کج شده بود، انگار با یه فوت می شد انداختش زمین. همونجا واسادم، نفسم تون بود، چشام به در بود، ولی گوشم دنبال صدا، ولی هیچی نبود، فقط صدای وزوز حشرات دور چراغ و خشخش باد لای خار. یاد قهوه چی افتادم، همون که یه بار با چشم گریون میگفت باغ سنگی راه برگشت نداره پسرم، هر کی رفته دیگه خودش نبوده وقتی برگشته. نمیدونم چرا اون لحظه همچین چیزی یادم افتاد، انگار یه چیزی ته دلم چنگ انداخت، ولی نه، غرورم نمیذاش برگردم. با نوک انگوش آروم به در زدم. یه ضربه کوچیک، قژقژ صدا داد، یه جور عجیبی که انگار خود شبم لرزید. چند لحظه صبر کردم، هیچی نشد، نه در باز شد نه کسی جواب داد، همه چی همون جوری ساکت بود. بعد چراغو محکمتر گرفتم تو دستم، پامو کشیدم جلو و با شونم هل دادم به در با یه صدای وحشتناک کشیده شد روی زمین و نیمه باز شد. یه قدم گذاشتم تو باغ، انگار وارد یه دنیای دیگه شدم. صدا، بو، حتی هوا فرق داشت، همه چی انگار یه جوری بود. نفس که میکشیدی هوا راحت نمی اومد توی ریه هات. چراغو بلند کردم، نورش مثل جون دادن ماهی افتاد روی درختای خشک. درختها با شاخه های تیز و شکسته، عین شیطانی بود که توی تاریکی دست و پا میزد. سنگای سیاه زیر پام برق میزدن، سنگایی که معلوم نبود چرا اینجوری چیده شدن. بعضیاشون صاف بود، بعضیاشون تیز، بعضیا هم روشون نقشه عجیبی داشت که تا حالا تو عمرم ندیده بودم. قدم اول، دوم، سوم، آروم آروم رفتم جلو. همه حواسم به اطراف بود. یه جا وسط باغ حس کردم یکی داره نگام میکنه. چراغو چرخوندم سمت چپ. یه سایه کشیده دقیقاً کنار تنه درخت بود، ولی تا نور بهش خورد انگار ذوب شد و محو شد توی تاریکی. نفسم بند اومد، قلبم شروع کرد تند زدن، طوری که حس کردم چراغ توی دستم میلرزه. یه صدای خفه، انگار زنگ کاروان، از دور شنیده شد. خیلی آروم، خیلی محو، ولی مثل یه خواب عجیب بود.
مثل یه کاروان که تو مه داره حرکت میکنه. واسادم، هیچ قدمی بر نداشتم. یه چیزی قرار بود اتفاق بیفته. حسش میکردم، یه چیزی که تا حالا تو زندگیم ندیده بودم. اونجا تو دل باغ چراغای نیمه جون تو دستم خشکشون زده بود. صدای زنگ کاروان از دور دست می اومد، آروم، یواش، نه جوری که واضح بشنوی، نه، یه جوری که انگار صدا داره از دور میاد. پا صف کرده بودم به زمین، جرأت نمی کردم جلوتر برم. نور چراغا فقط یه دایره کوچیک دورم ساخته بود و بیرون عین دایره دنیای تاریکی مطلق. همینطور که نفسام داغ تو هوا بود، سایه ها شروع کردن به تکون خوردن لای درخت‌ها. اول فکر کردم خیاله. دوباره چشامو ریز کردم. نه، اشتباه نمی دیدم. چند تا سایه باریک و دراز داشتن آروم آروم جلو می اومدن. چراغو بردم جلو. نور افتاد روی یه چیزایی. شکل آدم بودن ولی صورت نداشتن. سایه هایی با قد بلند، لباسایی که تا زمین کشیده شده بود، صورتایی که مثل دود محو شده بود تو هوا. دستم بی اختیار لرزید. چراغ یه لحظه افتاد زمین. شعله‌اش تلو تلو میخورد. سریع خم شدم و گرفتمش. اما تو همون لحظه یه نفر یا یه چیزی درست روبروم ظاهر شد. لباس سیاه، بلند، قدی بلندتر از هر آدمی که دیده بودم. چهرش معلوم نبود. انگار یه حاله سیاه دور سرش بود. یه قدم که اومد جلو، همون موقع که اومد یه بوی سرد کپک زده پخش شد دور و برم. نفسم رو حبس کردم تا بو نره داخل بینیم. صداش به شدت ترسناک بود که ترسیدم. چرا اومدی اینجا آدمی زاد؟ بعد از چند ثانیه سکوت نمیتونستم جواب بدم، نمیتونستم فرار کنم. همون لحظه نور چراغ دوباره لرزید، افتاد روی بقیه سایه ها. دیدم که تعدادشون زیاد شده. یک کاروان کامل بودن. یکی یکی از لای درخت‌ها در اومدن. آروم راه میرفتن، بی صدا، انگار پاهاشون زمین و لمس نمی کرد. همشون لباسای بلند و تیره، همشون بی چهره. از کنارم رد شدن. یکیشون که رد شد حس کردم سرمایه وحشتناکی تا ته استخونم دوید. دستمو کشیدم عقب. چراغ نزدیک بود خاموشه. اون صدا تو ذهنم دوباره اومد. اینجا جای آدمیزاد نیست. راهتو گم کردی. برگرد تا هنوز دلت گرمه. انگار توی کابوس بودم. خواستم بدوم ولی پاهام قفل شده بود. یخ زده بودن. چراغ توی دستم سنگین شده بود. یه چیزی تو دلم میگفت اگه وایسی دیگه هیچ وقت از این باغ بیرون نمیری. نگام افتاد به راه برگشت. جاده باریک که از بین درختای خشک رد میشد، مثل یه نخ سفید توی تاریکی. باید راه می افتادم. باید از بین این کاروان رد می شدم. ولی اگه یکیشون دستمو می گرفت چی؟ از ته جونم یه دعا خوندم. همون دعای قدیمی که مادر بزرگم موقع ترس زیر لب می خوند. چراغو محکمتر گرفتم. با اولین قدم انگار یکی داشت می کشید منو عقب، اما بی اعتنا قدم دومو برداشتم. کاروان داشت راه می رفت. سایه ها یکی یکی با یه وزش باد حرکت می کردن. یکیشون خیلی نزدیکم شد. لباسش خورد به شالم. انگار یه تیکه یخ کشیده شد روی پوست گردنم. ولی نگاه نکردم. فقط رفتم. قدم سوم، قدم چهارم. از بینشون رد شدم. تندتر راه رفتم. نفسم بریده بود. چراغ تو دستم مثل جون خودم. انگار قرار بود ازم بگیرنش. رسیدم به در باغ. در هنوز نیمه باز بود. بدون اینکه فکر کنم دویدم سمتش. از باغ که رفتم بیرون واسادم. برگشتم عقب و نگاه کردم. در باغ آروم خود به خود بسته شد. صدای زنگ کاروان هنوز از دور می اومد، اما دیگه نمی دیدمشون. فقط یه سایه عظیم ایستاده بود پشت در بسته و من می دونستم که اونجا تو دل تاریکی منتظر من. منتظر کی؟ منتظر آدمایی که راهشونو گم کنن. سریع از باغ فاصله گرفتم. چراغ تو دستم فقط یه شعله کوچیک شده بود، مثل جون مورچه. هی بر میگشتم پشت سرم و نگاه میکردم. در باغ بسته شده بود، ولی حس اون سایه عظیم هنوز باهام بود. انگار یکی درست پشت گردنم نفس میکشید.
راه خاکی جلو پام به زور تو نور کم ما پیدا بود. زمین پر از سنگای کوچولو و بزرگ، ولی یه چیزی غیر عادی بود. این سنگا معمولی نبودن. هرچی جلوتر میرفتم دیدم سنگا الکی ریخته نشدن. یه نقش، یه شکل، یه طرح. ایستادم، چراغو بردم نزدیک یکی از سنگای بزرگ. روش خط خطی شده بود، نه خط معمولی، نه، یه جور نقاشی، یه جور کنده‌کاری، خطوط، مارپیچ، انگار یه مار دور خودش پیچیده باشه. وسطش یه چشم کشیده بود، یه چشم باز، انگار داشت ظلم میزد بهت. یه خاطره قدیمی یادم اومد. یاد حرفای پیرمرد قهوه چی افتادم. یه شب که مست بود، چشماش پر از اشک شده بود، گفت اینا سنگ نیستن پسرم، اینا آدمن، آدمایی که خواستن شب تو باغ کنجکاوی کنن، ولی هر کی پاشو گذاشته یه تیکش شده سنگ تو خاک این باغ. اون موقع فکر کردم قصه میبافه واسه ترسوندن من، ولی الان دیگه داشتم با چشم خودم میدیدم. صدای یه جیرجیرک آروم از سمت چپم اومد. چراغو چرخوندم. یه سنگ بزرگ اونجا بود، شبیه یه آدم که زانو زده باشه، سرش پایین، دستاش به حالت دعا. از ترس یه قدم آروم برداشتم جلوتر. به سنگ دست نزدم، فقط نگاش کردم. یه لحظه حس کردم انگار این سنگ یه آه خفیف کشید. دروغ نمیگم، واقعا حس کردم صداش اومد، یه آه پر از خستگی و ناامیدی. چراغو محکم گرفتم، قدمامو تندتر کردم. باید از اونجا دور می شدم. هرچی بیشتر وای می استادم انگار خودمو تو خاک می کشیدم پایین. پاهام سست شده بودن، ولی مغزم داد می زد برو مهدی، برو، قبل از اینکه بشی یکی از همین سنگا. همین جوری که راه می رفتم زیر لب ذکر می گفتم، همون ذکرایی که مادر بزرگم یادم داده بود. شاید نمیفهمیدم معنیشو، ولی حس میکردم یه حفاظ دورم میکشه. نزدیک خروجی باغ که رسیدم یه سنگ دیگه دیدم، دقیق وسط راه. این یکی فرق داشت، نقشه یه درخت روش کنده شده بود، یه درخت با شاخه های خشک، انگار خود باغ بود، باغی که چشم داشت. با آخرین جونم دویدم سمت تپه، پاهام تو خاک میلرزید، عرق سرد نشسته بود رو پیشونیم. رسیدم بالای تپه، اون بالا ایستادم، برگشتم. باغ مثل یه هیولا خوابیده بود تو تاریکی، بی صدا اما زنده. چراغ توی دستم یه شعله ضعیف کشید و خاموش شد. توی تاریکی کامل صدای زنگ اون کاروان دوباره اومد، اما دیگه نیاز نبود برگردم. من فهمیده بودم راز باغ چیه. فهمیده بودم که چرا مردم تباتکان از قدیم قسم میخوردن که از این باغ دور بمونن، چون اگه یه شب اشتباه کنی فقط خدا میدونه صبح به چه شکلی از باغ بر میگردی، یا شایدم بر نگردی. چرخیدم و پا گذاشتم به فرار. دویدم سمت آبادی، همون آبادی کوچیک که اون وقتا دور مشهد مثل یه دونه مروارید ریخته بود. خار و بوته پامو زخمی میکردن، اما مهم نبود. فقط میخواستم دور شم تا جایی که دیگه دست اون کاروان به هم نرسه. نفس زنان خودم رو رسوندم به اولین دیوار گلی، یه خونه متروکه، یه دیوار کج و معوج. تکیه دادم به دیوار. از پشت صدای سگ میومد. آشنایی صداشون به هم امید داد. همونطور که تکیه داده بودم یه نگاهی به دور و برم انداختم. هیچی دنبالم نیومده بود، نه سایه، نه صدا، نه کاروان، نه اجنه و شیطان. فقط سکوت بود. آروم آروم قدم زدم سمت خونه های دیگه. نور یه چراغ روغنی از دور پیدا شد. یه پیرزن با چادر سفید و چراغ به دست دم در خونش نشسته بود. چشماش که به من افتاد ابروهاش تو هم رفت. با یک صدای خسته گفت پسرم کجا بودی این وقت شب؟ بوی باغ اومده پشت سرت. چیزی نگفتم، فقط سرمو انداختم پایین. اون ادامه داد شکر کن زنده برگشتی، خیلی ها رفتن دیگه برنگشتن. دستمو گرفت کشون تو حیاط. یک کاسه کوچیک آب آورد، آبی که روش چند بار دعا خونده بود. گفت بخور، این آب خاک باغ از دلت میشوره. آبو خوردم، تلخ بود، تهش یه طعمی داشت که نمیتونم براتون توصیف کنم. یه چیزی بین دود، خاک، اشک، گوگرد. اون شب تو همون خونه موندم. پیرزن تا صبح پای چراغ نشسته بود و ذکر میگفت.
و من یه گوشه مچاله شده بودم و پلک نمی زدم. فقط به این فکر می کردم که اگه یه دقیقه دیرتر از باغ در می اومدم چی می شد. صبح با صدای خروسا بیدار شدم. آسمون کم کم داشت روشن می شد. هوا بوی نون تازه گرفته بود. همه چیز عادی بود، اما من دیگه اون آدم قبلی نبودم. از پیرزن خداحافظی کردم. راه افتادم سمت خونمون تو مشهد. داستان امشبمونم به پایان رسید. اگه این داستان به دلتون نشست حتما لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب و حتما زنگوله رو فعال کنید تا داستانهای دیگمون رو از دست ندین. تا داستان بعدی، خدا یار و نگهدارتون.